این است که ما بخوایم رها بشویم. خب اسلام هم میگوید آقا به دامن حبل المتین خدا بیاویز، نه به ریسمان پوسیده علی و نمیدونم کی و اینا، اصغر و اکبر و این حرفا. چه ربطی به خدا شناسی داره؟ گفت اگر خدای نباشد، این رو عرض کردم بایستی بنویسیم چند تا بیت شعر فارسی هست خیلی ممکنه انتیدوت باشه برای این سمی که در خون ما هست. یکیش هم اینه از سعدی. آقا سعدی رویاروی شده است در شما، در این کتاب دیوان بزرگ سعدی بزرگ ببینید که نفی خشونت‌های اسلام رو میکنه، نفی فضولی‌های اسلام رو میکنه. یکیش هم همین داستان شفیع روز قیامت و این سخنان باطل. میفرماید اگر خدای نباشد زبنده خوشنود، شفاعت همه پیغمبران نداره سود. یعنی که گوهره این دین خداست، توحیده، مگه نیست؟ حالا ما رگ گردن همین داستان علی بازی و ایناست که این همه جنایت در این عراق به وجود آورده، همین سنی و شیعه بازی و از این دو داستان زده بشه. خب این یهودیای خیبر چند تا قلعه بود و اینها. بعد عرض کردم خدمت شما این شمشیرکشان اسلام از بیابان‌ها گرد آمده بودن، معمولا آدم های کس و کاری بودن. حالا شدن 18000 نفر و غذا ندارن بخورن. خب باید حمله کنیم بگیریم بخوریم دیگه، باید بریم از این چیز سرقت چیزی بگیریم و اینا، به نام خدا و الله و غنیمت و اینا بگیریم دیگه. رفتن سه روز راه هست تا اونجا. خب نایب حسین کاشی هم خب همین کارو میکرد که سرقت سرقت هست. ها یکی به نام خدا بکنه سرقت، یکی به نام مارکس بکنه سرقت، یکی به نام نمیدونم مسیح بکنه سرقت، یکی به نام هر کسی بکنه دوزی دوزی ساق مال دیگری رو خوردن. گفت الناس مسلطون به انفا اموال هم و انفس هم و اموال هم، اما اگر که مسلمون باشه ممکن، اما مسیحی و زرتشتی و یهودی و باهایی نه به نفسش مسلطه، یعنی مالکیت نفسش نه مالکیت مالش داره. شما ما باید بزنیم بخوریم، کارشون این بوده دیگه، اصلا قابل توجیه نیست که یه دینی پیدا بشود و شروع کنن دیگران رو کشتن اموالشون رو بردن. آخه این چگونه ما بخواه اینو توجیه کنیم؟ ما بچه بودیم انقدر مسمومیت این فضا رو داشتیم که خیال میکردیم حقشون بوده اینا برن اونا رو بکشن، هضم کردیم. از این آدم کشی ها هضم میبردیم، واقعا مریض بودیم. خب تا آمدیم اینا رو شست و شو بدیم بیرون بریزیم 50-60 سال طول کشید.